سلام عرض می کنم خدمت دوستان. دوست درخواست کرده آهنگی به نام جوانی هم بهاری بود و بگذشت رو از استاد آرمان بهشون یاد بدم و من این آهنگ هم شنیدم که تقریبا همین آهنگ هست، فکر کنم همین شعر هست و شاید آهنگ شکم فرق بکنه. به آقای شادروان منوچهر سخایی هم خونده بودن و اونجا که میدم نوشته بودن ترانه و موسیقی از فرید زولان، ولی که من نمیدونم که واقعا آهنگساز دقیقا کی بوده. ممکنه آقای آرمان بوده یا که فرید زولان بوده، من درست نمیدونم و فقط میخوام نشون بدم که به این دوستمون که چجوری میتونن آهنگو بزنن. همون حساب لینکی که ایشون فرستادن باش میزنم تا یه خورده دستم بیاد به نظر ملودی آکورد و اینا، بعد میتونم توضیحاتی بدم و میریم جلو آهنگو باش میزنیم.
بنده آهنگ گذاشتم و باش زدم و میتونم یه توضیحاتی حالا بدم درباره آهنگ، چون من آهنگو نخوندم و نزدم هیچ وقت و اولین باری که امروز گوشش میکنم، ولی آهنگ زیبایی هست. آروم میتونم از اینجا نوت ری یا دی شروع میکنیم، سی سوم پرده هفتم و به نوت سل میریم، سی دوم پرده هشتم. اینجا میتونیم یه آکورد در حقیقت ای فلت بگیریم. آکورد دی ماینر یا ری مینور بگیم و این آکورد ای فلت یا می بمول. از این آکوردهایی که لازم داریم مثلا یکیش از دی ماینر ری مینور، یکی از جی ماینر سول مینور و یکی از ای فلت یا می بمول. ممکنه به جای ای فلت یا می بمول بتونیم سی ماینر یا دو مینور هم استفاده کنیم. اینا خیلی نزدیک به هم هستن. پس میزنیم اینجا یه دونه دی ماینر گرفتیم روی پرده دهم. از دوی زدم یه دی ماینر، این سه تا سیمو گرفتم روی پرده دهم. من انگوش کوچیکم اینجا اومدم گذاشتم پرده 13 سی دوم و اینجا یه آکورد در حقیقت خدمت شما شود که بشه جی ماینر سول مینور.
که آوازش رو میتونید بخونید، میتونید از اینجا بزنید، مثلا آکوردها رو بزنید ری مینور لا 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 از اینجا از ری مینور استفاده کنیم به دی ماینر، به جی ماینر یا به سول مینور. بعد اینجا سی ماینر یا دو مینور، یا اگه اینو برداریم اینطوری میشه ای فلت یا می به مول. بیشتر ریتمش همین است. لا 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 خلاصه این آهنگ است و همینطور که گفتم بنده بلدش نیستم. میدونم همیشه دوستانی میان گله میکنه آقا تو که بلد نیستی چرا میخوای یاد بگیری؟ مالا میگم ازم سوال میکنه، ازم درخواست میکنه، درخواست رو میتونید خودتون بریم ببینید. یعنی من دلم نمیخوادم تو الکی درس بدم، ولی که دوستان درخواست میکنم و میگن کسی دیگه نیست یا جایی پیدا نکردن یا هر چی هست، منم سعی میکنم کمک کنم. به هر صورت آهنگو بلد نیستم ولی آهنگ مشکلی نیست. شبیه چند تا آهنگ دیگه هم هست، یا مثلا مثال بهتون بگم، مثلا یه آهنگی آقای عارف خونده بود که میگفت پر پرواز، لا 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 پر پرواز پر. خیلی شبیه اون آهنگ است. همونطور که من عرض کردم آقای استاد آرمان اینو خونده و خودش هم ساز زده بسیار زیبا و دوستی لطف کردن اینو واسم فرستادم و گفتم میخوان یاد بگیرن و من فکر میکنم اگه تمرین کنن همین اسکیل دی ماینر یا ری مینور رو، البته ری مینور نیست در حقیقت، این باید بگم در حقیقت شور هست، یعنی نوتاش اینطوریه. پس از نوت ری که شروع میکنید، ری یا بگیم دی و میرین ای فلت که می بمول میشه، پس شد ری می بمول. بعد به خدمت شما شود که فا به سولو، بلا، بعد سی بمول یا بی فلت. بعد به خدمت شما شود که بگیم اینجا میشه در حقیقت اینجا به دو، بعد به چیز خدمت شما شود به ری. این اسکیلش هست. پس این اسکیل یاد بگیرید و چند جامعه یاد بگیرید خوبه. اگه توی پرده ببخشید اینجا درست میگم، آره پرده پنجم اگه یاد بگیرید، یعنی این بار رو بذارید روی پنجم، جی ماینر میتونید بگیرین، سی ماینر هم میتونید بگیرین، ای فلت اینطوری هم میتونید بگیرین. بحثا چند جور بهتون نشون دادم. اینجا هم پرده دهم، بیش از این وقت شما رو نمیگیرم و امیدوارم که دوستمون که درخواست کرده بود آهنگ جوانی هم بهاری بود و بگذشت و یاد بگیره
کمکی بهش شده باشه. اگه یادتون باشه یه شعری هم بابا طاهر عریان داشت، گفت جوانی هم بهاری بود و بگذشت، سر قبر جوانان لاله روی، دمی که مهوشان آیند به گلگشت. ورصد اون یه بیت جوانی هم بهاری بود و بگذشت توی شعر بابا طاهر هم هست. خدا نگهدار.